زهیر ابن قین بجلی از شهدای کربلا و از قبیله بجیله بود و جالبه بدونید که ایشون اول عثمانی مذهب بوده و بعد از شهادت آقا رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم زهیر به خاطر تبلیغات مسموم معاویه گمان میکرد که امیرالمومنین علیه السلام هم تو ریختن خون عثمان شریک و مقصر بوده. برای همین زهیر به امام علی علیه السلام و اهل بیت علاقه نشون نمیداد و گفتن که ایشون به عثمان ابن عفان خلیفه سوم محبت و مودت داشته. البته برای من مشخص نیست که ایشون اون زمان تا کجا و چه مقدار از اهل بیت دوری میکرده. زهیر از مردان شجاع و شریف کوفه به حساب می اومد و به خاطر جنگ‌ها و فتوحاتی که شرکت کرده بود مقام بالایی رو به دست آورده بود. ایشون تو بعضی از جنگ‌های مسلمان‌ها زمان خلیفه سوم عثمان رهبری سپاه اسلام رو بر عهده داشته و نقل تو بعضی از روایات که پدر زهیر یعنی قین جزو صحابی آقا رسول خدا به شمار می اومده. یک گروهی از قبیله بنی فزاره و بجیله نقل میکنن که ما همراه با زهیر داشتیم از مکه و زیارت خونه خدا برمیگشتیم. تو مسیر با امام حسین علیه السلام هم مسیر بودیم، اما تلاشمون رو میکردیم اون جاهایی توقف بکنیم که حسین از اونجا رفته باشه. ولی به ناچار تو منزلگاه زرود که یکی از منازل بین راه بود، کاروان ما و کاروان سید الشهدا علیه السلام تو یه مکان توقف کرده. بساط استراحت و غذا رو برپا کردیم و در حالی که مشغول خوردن غذا بودیم یه وقت پیک امام حسین علیه السلام وارد خیمه ما شد و گفت ای زهیر، من فرستاده حسین ابن علی علیه السلام هستم که حسین میخواد با شما ملاقات بکنه و تو رو ببینه. قبیله زهیر میگن ما هممون دست از غذا کشیدیم، لقمه ها تو دستامون باقی مونده بود و ساکت و بی حرکت همه تو خیمه نشسته بودن که اننا علی رؤوسنا الطیر، انگار پرنده رو سرامون نشسته بود. خود زهیر هم اول علاقه‌ای نداشت که به دیدار امام بره، اما همسر زهیر دیلم یا دلهم سکوت خیمه ما رو شکست. گفت سبحان الله ای زهیر، پسر پیغمبر خدا تو رو صدا زده و تو سر جات نشستی؟ زهیر حداقل برو و به حرف حسین گوش بده. زهیر هم از جا بلند شد و با یه چهره درهم و گرفته‌ای به سمت خیمه های ابی عبدالله علیه السلام حرکت کرد. ولی طولی نکشید که به سمت خیمه خودش برگشت در حالی که داشت لبخند میزد. طبری نقل میکنه وقتی زهیر به خیمه های خودشون برگشت به یاران و افراد قبیلش گفت هر کدوم از شما که دوست داره در رکاب حسین باشه و اون رو یاری بکنه همین الان بساطش رو جمع بکنه و با من همراه بشه که این آخرین دیدار ماست. زهیری که تازه به لشکر امام حسین علیه السلام اضافه شده اما از همون لحظه اول وظیفه خودش رو شروع کرد و قوم و قبیله خودش رو برای یاری حسین دعوت کرد. بعضی از منابع میگن سلمان ابن مزراب پسر عموی زهیر هم به سپاه ابی عبدالله اضافه شد و این درسیه برای منتظر امام زمان علیه السلام که تو دوست و رفیق و آشنا و فامیل برای حضرت یار جمع بکنیم. زهیر خجالت نکشید و این دعوتش اثر هم گذاشت. و بعد زهیر این خاطره رو از سلمان فارسی برای قبیله خودش تعریف میکنه که وقتی از جنگ بلنجر برمیگشتیم تو اون جنگ پیروز شده بودیم و غنایم زیادی رو به دست آورده بودیم. سلمان فارسی وقتی ما رو دید بهمون گفت شما به خاطر اینکه غنیمت تو این جنگ به دست آوردین انقدر خوشحالین. شما اگر سید جوانان بهشت حسین رو درک کردید برای جهاد تو رکابش بیشتر باید خوشحال باشید، چون بهره بیشتری در کنار حسین به شما میرسه. حالا وقت اون رسیده که زهیر ابن قین تاجر بزرگ از یار زندگی خودش خداحافظی بکنه. برای همین رو به همسرش کرد و گفت من تو رو طلاق دادم چون نمیخوام تو زندگی با من چیزی جز خیر و رفاه ببینی. من تصمیم گرفتم که در راه امامم قدم بردارم و جونم رو فداش بکنم. و بعد زهیر همه اموالش رو به همسرش داد و اونو به یکی از عموزاده‌هاش سپرد. همسر زهیر بلند شد و گریه کنان با شوهرش وداع کرد. خدا تو این سفر یار و یاورت باشه و روز قیامت پیش حسین به یاد من هم باش. و قطعا همسر زهیر با این که تو رکاب ابی عبدالله نجنگید و شمشیر دست نگرفت، اما یقینا اسمش رو جزو یاران حسین می نویسن، چون هر کسی که دیگران رو یاری بکنه به انجام دادن کار خوبی تو ثواب اونها شریکه و هر کسی هم که دیگران رو تحریک بکنه به انجام دادن یک گناه به همون اندازه معصیت و گناه اونا رو سهم خودش کرد. اینجا یه نکته باقی میمونه که چرا امام حسین علیه السلام از زهیری که طرفدار عثمان بود دعوت کردن
و زهیری که هیچ ارادتی به اهل بیت نداشت چرا دعوت ابی عبدالله رو قبول کرد؟ تو جواب باید بگیم که امام حسین علیه السلام از افراد زیادی درخواست کردند که به لشکرشون ملحق بشن، نه برای اینکه امام حسین تو جنگ با یزید پیروز بشه، بلکه برای اینکه وظیفه امام دستگیری از همه است، هرچند افرادی مثل زهیر و حر بن یزید ریاحی. و اینکه گزارش دقیق و معتبری وجود نداره که بین امام حسین علیه السلام و زهیر تو خیمه چه صحبت‌هایی رد و بدل شد، اما میتونیم بگیم فطرت پاک زهیر اونو نجات داد و همین فطرت باعث شد که محبت ابی عبدالله تو دلش جوونه بزنه. و خیلی جالبه، زهیری که تا دیروز ارادتی به اهل بیت علیهم السلام نداشت، این مسیر رشد و تکامل رو انقدر سریع طی کرد که آقا ابی عبدالله علیه السلام تو منزلگاه ذی‌حسن وقتی که با سپاه حر صحبت کردن فرمودن مگر نمیبینید به حق عمل نمیشه و از باطل پرهیز نمیکنن؟ مرگ برای من شهادت و زندگی در این دنیا جز ننگ و خفت چیزی نیست. حالا بعد از سخنرانی امام حسین علیه السلام، زهیری که تا دیروز عثمانی مذهب بود اولین کسیه که بلند میشه و وفاداری خودش به اهل بیت رو نشون میده. زهیر بلند میشه و میگه ای پسر رسول خدا، اگه ما میتونستیم تو دنیا برای همیشه زندگی کنیم و همه امکانات دنیا رو در اختیار داشته باشیم، اما بازم جنگیدن در رکاب تو رو انتخاب میکرد. کاروان امام حسین علیه السلام روز پنجشنبه 2 محرم به نینوا رسید و پیک عبیدالله یه نامه‌ای رو برای حر بن یزید ریاحی آورد. ابن زیاد نوشته بود ای حر، وقتی که پیک من به دست تو رسید، حسین و کاروانش رو فرود نمیاری مگر توی بیابون بی آب و علف، و بدون به فرستادم دستور دادم که از تو جدا نشه تا اینکه به این فرمان من عمل بکنی. که البته من قبلا داستان کامل حر بن یزید ریاحی و توبهش رو ضبط کردم، میتونید از لینک بالا تماشا کنید. تاریخ نقل میکنه اینجا زهیر اومد پیش آقا ابی عبدالله علیه السلام، عرض کرد آقا جان، چیزی که من دارم میبینم نشون میده که بعد از حر گروه‌هایی به این لشکر اضافه میشه که ما دیگه نمیتونیم با اونها بجنگیم، اما اگه الان با حر و سپاهش بجنگیم پیروزی با ماست. ابی عبدالله علیه السلام به زهیر جواب دادن که من شروع کننده جنگ نخواهم. عصر روز تاسوعا رسید و لشکریان عمر سعد به سمت خیمه‌های آقا ابی عبدالله نزدیک شدند. سیدالشهدا علیه السلام به آقا ابوالفضل فرمودند برو و از اینها بپرس که هدف اینها چیه، و آقا ابوالفضل عباس همراه با زهیر و حبیب و 20 تا از یاران سیدالشهدا به سمت لشکر عمر سعد رفتند. سپاه عمر سعد جواب دادند که به ما دستور داده شده که یا شما رو تسلیم ابن زیاد بکنیم یا اینکه با شما بجنگیم و پیکار بکنیم. آقا ابوالفضل عباس برگشتن که این خبر رو به ابی عبدالله بدن. اینجا زهیر و حبیب یه فرصتی پیدا کردن که لشکر دشمن رو نصیحت کنن. حضرت ابن قیس که از افراد عبیدالله بود شروع کرد به مسخره کردن حبیب ابن مظاهر. زهیر ابن قین جوابش داد که ای عذره، به خدا قسم ما خیرخواه تو هستیم، یه وقت نکنه از کسایی باشی که گمراهان رو تو کشتن نفسهای پاک یاری میکنی. حضرت ابن قیس بهش جواب داده زهیر، تا جایی که ما یادمونه تو به خاندان پیغمبر ارادتی نداشتی و عثمانی مذهب بودی. زهیر گفت الان که کنار حسین وایستادم برات کافی نیست که بدونی من پیرو این خاندانم؟ سوگند به خدا من هیچ وقت برای حسین نامه ننوشتم و وعده ندادم که اونو یاری میکنم، اما شما این کارها رو کردید. روزگار دست من و حسین رو تو دست هم گذاشت و وقتی که اربابم ابی عبدالله رو دیدم یاد حرفای پیغمبر افتادم که چقدر پسرش رو دوست داشت و فهمیدم که حسین داره به سمت دشمنانش یعنی شما میاد. برای همین تصمیم گرفتم که اربابم رو یاری بکنم و جونم رو پای جونش بدم تا حقی که شما از پسر رسول خدا ضایع کردید و مراعات کنم. بعد از اینکه زهیر به خیمه ها برگشت، حالا صدای منحوس شبر بن ذوالجوشن بلند شد که کجان عباس و برادرانش، و شمر برای آقا ابوالفضل عباس و 3 برادرش اماننامه آورده بود. آقا ابی عبدالله فرمودن عباسم جوابشو بده اگرچه که انسان فاسقیه. آقا ابوالفضل عباس رفتن و به شمر و اماننامه‌ای که آورده بود نفرین فرستادن. زهیر ابن قین به قمر بنی هاشم فرمود یه روایتی تو ذهنمه مایلی که برات بگم. آقا ابوالفضل هم فرمودن حدیث کن. زهیر گفت اون زمانی که امیرالمؤمنین قصد داشت ازدواج بکنه به برادرش عقیل که انساب عرب رو میشناخت سفارش کرد که سراغ یه دختری برای ازدواج بره که از دلیران به دنیا اومده باشه تا خدا بهش یه پسر دلیری عطا بکنه که فرزندش حسین رو تو کربلا یاری کنه. بعد زهیر گفت ای عباس، علی تو رو برای همچین روزی ذخیره کرده، یه وقت نکنه که تو یاری برادر و حمایت از خواهرانت کوتاهی کنی.
آقا ابوالفضل فرمودن امروز منو به حمایت تشویق میکنی؟ به خدا قسم کاری بکنم که شبیه به اون رو ندیده باشی. شب عاشورا هم که آقا ابی عبدالله و اصحابشون فرمودن هر کسی که میخواد بره من بیعتم رو برداشتم، زهیر بلند شد عرض کرد آقا جان من دوست دارم 1000 بار کشته بشم و دوباره به دنیا برگردم و سپس بمیرم، اما به شما و خاندان شما ضرر و آسیبی نرسه. کجا بریم حسین؟ صبح عاشورا آقا ابی عبدالله علیه السلام وقتی میخواستن لشکر 72 نفرشون رو تنظیم کنن، به خاطر دلاوری ها و جنگاوری و شجاعت زهیر میمنه و جناح راست لشکر رو به زهیر سپردن تا اینکه روز عاشورا فرا رسید و 2 سپاه مقابل همدیگه قرار گرفتن. زهیر از ابی عبدالله علیه السلام اجازه گرفت و شروع کرد به نصیحت کردن دشمن. گفت ای مردم کوفه، هر مسلمونی نسبت به برادر مؤمنش حق نصیحت داره. تا زمانی که شمشیرها از نیام بیرون کشیده نشده ما مثل یک امت هستیم، اما جنگ که شروع بشه شما یک امت و ما هم یک امت جداییم. شما مگه از عبیدالله ابن زیاد و پدرش موقعی که حکومت میکردن خوبی دیدید؟ مگه اینها نبودن که چشمای شما رو از کاسه در آوردن، دست و پاهاتون رو بریدن و شما رو مسله کردن؟ قاریان و بزرگان و اصحاب پیغمبر خدا مثل حجر ابن عدی رو به شهادت رسوندن. اما لشکر کوفه به جای اینکه حق رو بشنون شروع کردن دشنام دادن و فحش دادن به زهیر و گفتن یا با شما می جنگیم و شما رو میکشیم یا اینکه باید تسلیم ابن زیاد بشیم. بین کوفی ها انقدر زهیر به شجاعت و دلاوری معروف بود وقتی که سالم و یسار غلام‌های زیاد ابن ابیه و عبیدالله وارد میدان شدن مبارز می‌طلبیدن. وقتی هم عبدالله ابن امیر کلبی به مصاف اونها رفت، اونا جواب دادن که ما تو رو نمیشناسیم، به زهیر یا حبیب بگو بیان که با اونها بجنگیم. زهیر بلند شد که یه جواب درخوری تو رزم به اونها بده، اما ابی عبدالله علیه السلام اجازه ندادن. و همون اوایل جنگ شمر ابن ذوالجوشن ملعون همراه با تعدادی به خیمه ها حمله کرد و با نیزش به خیمه ها زد و به افرادش گفت آتیش بیارید تا این خاندان رو با آتیش بسوزونم. اینجا زهیر همراه با 10 نفر به شمر و یاراش حمله کرد و اونها رو فراری داد و یکی از بستگان شمر تو همین حمله به درک واصل شد تا اینکه نماز ظهر عاشورا رسید و زهیر ابن قین همراه با سعید ابن عبدالله حنفی و چند تا دیگه از یاران آقا سید الشهدا بدنشون رو سپر تیرهایی می‌کردن که از سمت لشکر عمر سعد می اومد و بعد از نماز زهیر با رجز وارد میدان شد. نقل شده که زهیر 120 نفر از دشمنان رو به هلاکت رسوند و به دست کثیر ابن عبدالله و مهاجر ابن اوس تمیمی به شهادت رسید. امام حسین علیه السلام بعد از شهادت زهیر بالا سرش اومدن و فرمودن ای زهیر خدا تو رو از رحمتش دور نکنه و خدا قاتلان تو رو لعنت کنه و قاتلان تو مثل لعنت شده های مسخ شده بنی اسرائیل به لعنت ابدی خدا گرفتار بشن. و در آخر شما اگر میخواید داستان غوغای حبیب ابن مظاهر تو کربلا رو ببینید حتما این ویدیو رو تماشا کنید. یک نفر مانده از این قوم که برمیگردد. یا علی مدد.